خب سلام رفقا، چطورید؟ بچ بریم سراغ 7 از بهترین فیلم‌های هیولایی در سال 2025 که مناسب هر سن و سالی هستند و البته ارزش تماشای بالایی هم دارن و وقت با ارزشتون رو نگیرن. بیاید شروع کنیم با فیلم گناهکاران، محصول امریکا در سال 2025. بدون اسپویل بگم، داداشی دوقلویی با بازی مایکل بی جردن در تلاش برای پشت سر گذاشتن زندگی پردردسر خودشونن و برای همین به زادگاهشون برمیگردن تا همه چیز رو از نو آغاز کنن، اما به زودی متوجه میشن که شری بزرگتر در انتظار بازگشت اونهاه و باقی ماجرا همینجا شکل میگیره که ما دیگه کاری باش نداریم. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 76 از 10 و 87 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای ترسناک هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم فرانکشتاین، محصول نتفلیکس دوست داشتنی و امریکا در سال 2025. ویکتور فرانکشتاین دانشمند نابغه اما خودخواه موجودی وحشتناک رو در یک آزمایش هولناک زنده میکنه، آزمایشی که در نهایت به نابودی غم انگیز خالق و مخلوق خودش منجر میشه و قرار نمایشی زیبا از عشق و غرور کاذب رو ببینیم. نسخه دوبله بله و پیشنهادش هم میکنم، دوبلش خیلی خوبه. نمره 7.5 از 10 و 89 درصد هم ذات مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم تو ژانرهای ترسناک، تخیلی، معمایی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم 28 سال بعد، محصول امریکا و انگلیس در سال 2025. تقریبا 3 دهه پس از شیوع ویروس خشم در بریتانیا، جهان در تلاش برای بازسازی و بازگشت به زندگی عادی خودشه، اما هنوز کاملا ایمن نیست. داستان حول محور ظهور یک نوع جدید یا بازگشت خطرناک یک ویروس دیگه قراره بچرخه. بازماندگان قدیمی و نسل جدید باید برای مقابله با این تهدید که میتونه جامعه رو دوباره با آشوب بکشه متحد بشن و برای بقای خودشون بجنگن، ولی ممکنه داستان خیلی پیچیده‌تر از قبل باشه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 6.6 از 10 که افت داشته، بچه‌ها نمرش بالاتر بوده و 84 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای ترسناک، هیجان انگیز، تخیلی هم جا میگیره. اما بریم سراغ عشق خودم، یعنی فیلم غارتگر، سرزمین‌های بد، محصول امریکا در سال 2025 که عاشقشم. یه غارتگر جوون که از قبیلش طرد شده روی سیاره خشن سقوط میکنه، جایی که همه چیز قصد کشتنش رو داره. اون برای پس گرفتن جایگاهش باید موجودی افسانه‌ای و فوق خطرناک رو شکار کنه. تو این مسیر با تیا، یک ربات انسان نما که تنها بازمونده یک مأموریت انسانیه، همراه میشه و باقی ماجرا رو دوتایی با هم دیگه پیش میبرن. نسخه دوبله بله و دوبله فوق‌العاده‌ای هم داره، کاری ندارم. نمره 7.5 از 10 و 86 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای ترسناک، تخیلی، اکشن، هیجانی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مرد گرگنما، محصول امریکا در سال 2025. داستان در مورد مردی به نام بلیکه که همسر شارلوت رو متقاعد میکنه تا از شهر فاصله بگیره و از خونه روستایی دوران کودکیش در اورگون دیدن کنه. این وسط هنگامی که اونها در اواخر شب به مزرعه میرسن، توسط یک حیوان مرموز مورد حمله قرار میگیرن و خودشون رو داخل خونه محبوس میکنن. اما با طولانی شدن شب رفتار بلیک عجیبتر میشه و به چیزی غیر قابل تشخیص تبدیل میشه که داستان فیلم همینجا شروع میشه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 56 از 10 و 80 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای ترسناک، هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم عروس شیطان، محصول اندونزی در سال 2025. خانواده آچا و آریل در ابتدا یک زندگی آروم و دلنشین دارن، اما زندگی اونها پس از اینکه آچا مورد آزار و اذیت یک جن قرار میگیره که عاشق اون شده، به کلی تغییر میکنه و به شرایطی ترسناک و البته باحال تبدیل میشه. نسخه دوبلش هم بله، فیلم نمره 5 از 10 و 81 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره. نمراتی یک کم ضعیف ولی فیلمش باحاله و تو ژانرهای ترسناک، مهیجم، خوشگل جا میگیره. فیلم بعدی فیلم دنیای ژوراسیک 4 تولد دوباره، محصول امریکا در سال 2025. داستان اینطوریه که تو مأموریتی علمی به جزیره‌ای فراموش شده، دکتر زورا و تیمش باید از دایناسورهای جهش یافته دی ان ای استخراج کنن، اما وقتی خانواده غیر نظامی به دام میافتن و دایناسورها حمله میکنن، مأموریت علمی یهو به نبردی برای بقا بدل میشه. و نسخه دوبلش هم بله، دوبله خوبی هم است. نمره 59 از 10 که اینم بالاتر بوده ولی افول بدی داشته و 80 درصد ذات مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن، علمی، تخیلی، هیجان انگیزم جا میگیره. خب
بریم سراغ آپدیت سوم، این که این فیلم ها و سریال ها رو از کجا دانلود کنیم. اگر رایگان میخواید برای بحث سایت، برید سراغ سایت فیلم تو مدیا که کافیه سرچ کنید توی گوگل. آدرس های مختلف داره، به صورت رایگان میتونید دانلود کنید، 2 زبانه و بدون حذفیاته. اگر حاضرید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، همون سایت های قدیمی همچنان پاورجان، یعنی آوا مووی، دیبا مووی، دیجی مووی و زرفیلم، که از نظر خودم نسبت به بقیهشون آوا مووی و زرفین توی بحث سایت بهترن. دیبا مووی گستردگی بیشتری داره و به روزتره، نسخه دوبله رو همشون دارن و 2 زبانن بدون حذفیات. برای بحث اپلیکیشن، اگر رایگان میخواید، اپلیکیشن های لیمو و الماس تیوی همچنان دارن به کار خودشون ادامه میدن که هر دوتاشون داخل کانال تلگرام که لینکش هم این پایین براتون هست قرارش دادم و میتونید استفاده کنید. رایگانن دیگه، ولی خب زیاد جالبم نیستن. خب اگر حاضر باشید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، اپلیکیشن های سابق همچنان کار میکنن، یه اپلیکیشن زرفیلم و آوا مووی و 2 تا اپلیکیشن جدید هم آمده. یکیش اپلیکیشن بلبل جان ورژن دومه که باهاش کار کردم، خودم زیاد باهاش ارتباط نگرفتم ولی میتونید استفاده کنید. تمامشون اشتراکی ان اینا. حتی بلبل جان ورژن 2 هم باید اشتراکش رو پرداخت کنید که چون اوایل کارشه کمی هزینه کمتری داره تو پلی استور. در حال حاضر من پیدا نکردم، به خاطر همین زیاد نمیتونم با خیال راحت ازش استفاده کنم. در حال حاضر اپلیکیشن چهارم که با اشتراک پایینتری، اپلیکیشن مووی لیکس که داخل کانال تلگرام قرارش دادم، اونم اپلیکیشن خوبیه نسبت به این 3 تای قبلی که با اشتراک بودن. مووی لیکس به نظرم رابط کاربری بهتر و روونتری داره و انتخاب با خودتونه. اگر اپلیکیشن و یا سایت بهتر از اینایی رو سراغ دارید، لطفاً برای من و بقیه برو بچ کامنت کنید. خیلی مخلصیم. رفقا اگر علاقه به چند تا از بهترین فیلم های رزمی برای آخر هفته علاقه دارید، ویدیویی که رو صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم. تا بعد رفقا، پیس.